رزمنده 22 ساله جنگ‌های بدون قاعده یا MMA از تاجیکستان محمد علی سعیدوف که تا حال یگان بار شکست نخورده بود بر اثر انگام مشق لت خوردنش در امریکا جان باخته است. بخش ورزشی خبرگزاری روسی تاس روز 18 مارس سال 2023 با تکیه به باشگاه محمد علی سعیدوف خبر داد که ورزشگر تاجیک انگام مشق جراحت وزنین برداشته و گرفتار خونریزی مغزی گردید. محمد علی سعیدوف در حالت کما قرار داشت و توسط دستگاه تامین زندگی نفس میکشید، ولی روز 18 مارس طبیبان گفتند که مغز سر پهلوان تاجیک الکی مرده است و او را از دستگاه تامین زندگی جدا کردند. محمد علی انگام اسپارینگ لت خورد و دچار خونریزی مغزی گردید. تا حال حیات او را توسط دستگاه تامین زندگی حفظ میکردند، ولی شب 17 مارس طبیبان گفتند که دیگر کاری از دستشان نمیآید و دستگاه را خاموش کردند. خبر داده است امصوبت تاس. محمد علی سعیدوف سال 1994 در تاجیکستان به دنیا آمده. قبلا به ورزش جوی جیتسو مشغول بود. اخیرا محمد علی به MMA گذشته و در این رشته ورزش دو پیروزی به دست آورده. یگان بار مغلوب نشده بود. متاسفانه رشته عمر این پهلوان تاجیک به چنین صورت فاجعه‌ای بر اثر جراحت هنگام مشق برداشته‌اش کنده شد. از محمد علی 4 فرزند خردسال یتیم ماند.